سلام، چطور بچه؟ امیدوارم حالتون عالی باشه. صدا منو میشنم از تهران، داخل دانشگاه علم و صنعت. الان هوا خیلی بهتر شده نسبت به روزهای قبلی. فکر کنم با این بارونی که الان داره میاد، با این نم بارونی که داره میاد، آلودگی هوا خیلی بهتر شه. امیدوارم واقعا بهتر شه، چون یه جورایی داشتم منصرف میشدم. حالا میخوام یه ویدیو در مورد این قضیه هم بسازم، ولی خب از بحث خودمون دور نشیم. به این موضوع فکر کردم که میتونه یه ویدیوی خیلی خوب بشه، اونم این که بعد حالا کنکور و کلا وقتی که دانشجو میشیم چقدر شرایط عوض میشه، چقدر به اصطلاح آزادی بیشتری داریم. خلاصه به نظر موضوع خوبی میومد که راجبش صحبت کنیم. اینکه حالا یه دورنما داشته باشیم، چون برای خودم هم سوال بود اینکه حالا الان خب دارم برای کنکور میخونم، بعدش که چی؟ بعدش اصلا آزادی رو دارم؟ اون چیزی که دارم براش میخونم، اون پس زمینه‌ای که توی ذهنمه، اون آینده‌ای که میخوام، آیا واقعا اون آزادی عمله رو داره که دارم این همه زحمت میکشم، این همه جون میکنم براش؟ تهش میتونم یه خورده تفریح هم داشته باشم، تهش میتونم به کارهایی که همیشه دوست داشتم انجام بدم، اونا رو برسم بهشون، انجامشون بدم، یا نه؟ یا بازم همین آش و همین کاسه؟ به اصطلاح اون ضرب المثلی که هی میان به ما میگن یه سال بخور نون و تره، 100 سال بخور نون و کره، آیا واقعیت داشت یا نه؟ میخوام اینو بهتون بگم. ببخشید من صدام گرفته است، سرما خوردم، ولی خب همچنان پرقدرت پیش میریم. بچه‌ها سابسکرایب هم یادتون نره، الان 170یم، 200 تا حداقل برسیم دیگه. اینقدر دارم زحمت میکشم، ما داریم زحمت میکشیم. بله بچه‌ها، این داستان، این که حالا آیا بعد کنکور و دانشگاه هم خب همین جوری، یعنی باید زحمت بکشیم، همینقدر سختی بکشیم، کاملا متغیره، فرد به فرد متغیره. خب هر کسی نسبت به اون هدفی که داره، یکی میبینی دوست داره نمیدونم تا دیپلم هدفشه، خب اون کسی که تا دیپلم هدفشه وقتی دیپلمشو گرفت دیگه نیازی نمیبینه که درس بخونه، پس عملا درس خوندن رو میذاره کنار، به تفریحات دیگهش میرسه. و برعکس کسی که مثلا اهدافش توی درس خوندن خلاصه میشه، اهداف آکادمیک داره، میخواد استاد دانشگاه بشه، قطعا باید درس بخونه تا به اون مراتب برسه. خب میبینه همش متغیره، یعنی کسی که هدف داشته باشه خب اون هدفش رو میشناسه، حالا نسبت به اون هدفی که داره میاد خب زحمت میکشه، تلاش میکنه در راستای همون هدف. و خب اگر هدفش آکادمیک باشه قاعدتاً باید همچنان درس بخونه تا به اون هدفی که داشته برسه، وگرنه اون هدفشو به دست نمیاره. اما خب حالا شما میخواین بدونین که هدفتون چیه، یعنی شاید شما الان فقط دارین درس میخونین و اصلا هم نمیدونین که قراره چه اتفاقی براتون بیفته، فقط میخواین وارد دانشگاه بشین. تا آخر ویدیو با من همراه باشین، بهتون میگم که چجوری میتونین اون راهی که میخواین برین رو بشناسین و یه پیش زمینه، یه دیدگاه داشته باشین نسبت به اون چیزی که در آینده میخواین بهش برسین و در آینده قراره تجربهش کنین. اگر شما هدفتون از دانشگاه اومدن، اگر هدفتون تفریح و صرفا این چیزا باشه که خب عملا بدونین که همین که کنکورتون تا کنکور میخونین کافیه واقعا، یعنی شما کنکورتون رو پشت سر بذارین دیگه چیز خاصی یعنی چیز خاصی نیست که بخواین که بخواد اذیتتون کنه. اوکی زندگی که سخت هست، ولی منظورم از طرف دانشگاهه. حالا به هر حال پایان ترما هستن، میان ترما هستن، اونا رو که خب بالاخره دارین دانشگاه میایین، اونا رو که بالاخره باید بخونین، اونو که بحثی توش نیست، ولی موارد دیگه شما رو آنچنان اذیت نمیکنه، یعنی چیز آنچنان پیچیده و سختی نیست. خیلی ها اصلا همینجور میان مدرکشون رو میگیرن و میذارن دم کوزه آبشو بخوره، ولی مهم نیست، چیز خاصی نیست. ولی اگر شما هدفتون از دانشگاه اومدن حالا صنعت باشه یا کار باشه، برای این میایین دانشگاه که برین وارد بازار کار بشین، بحثتون خیلی متفاوت تر میشه. شما وقتی میایین دانشگاه باید تازه برین دنبال کسب تجربه بگردین، یعنی شما میایین دانشگاه، وارد دانشگاه که شدین، حالا اولا سعی میکنیم با اساتیدی کانکت بشین که خودشون توی صنعت دستی بر آتش دارن و از این حرفا،
با اونا ارتباط بگیرین، با اونا کانکت بشین و ثانیاً شما میایین سعی میکنین مهارت‌های لازم رو به دست بیارین و وقتی اون مهارت‌های لازم به دست اومد، اون مهارت‌های حداقلی که شما نیاز دارین که برین یه شرکت، حالا یه شرکت حداقل شما رو راه بده، یه شرکت حداقل به عنوان کارآموز شما رو بپذیره، اون مهارت‌ها رو به دست میاری. حالا ترم 1 2 توی این مدتی که دارین، زمانی که دارین، شما میرین دنبالش و اون مهارت‌ها رو به دست میارین در کنار دانشگاه. یعنی توی دانشگاه شاید اون چیزایی که میخواین رو بهتون یاد ندن، شما باید در کنار دانشگاه برین اونا رو یاد بگیرین. حالا شاید از من بپرسی که حالا ما که داریم میریم این حرکت رو انجام بدیم، وقتی ما داریم میریم کارآموزی، وقتی ما داریم میریم مهارت جدید یاد بگیریم در کنار دانشگاه، اصلا به کارهای دانشگاهمون میرسیم؟ باید بهتون بگم که فکر نکنم. ببین بستگی داره که شما چه رشته‌ای باشی، چه هدفی حالا برای دانشگاه داشته باشه. خب یکی هدفش اینه که فقط درس‌ها رو پاس کنه، حالا تهش هم مدرکش رو بگیره، اونو که آره میتونی. ولی اینکه بخوای یه معدل فوق‌العاده داشته باشی، اونم توی رشته سخت مثل برق یا مکانیک یا حالا رشته‌های سخت دیگه، اون یه مقدار امکان پذیر نیست. یه مقدار که نه، احتمال زیاد امکان پذیر نیست، مگه اینکه تو خیلی واقعا سخت کوش باشی، خیلی تلاشگر باشی، یا اینکه یه مورد دیگه هم هست، اینه که تعداد واحد کمی برداری. یعنی تو توی یه ترم حداقل باید 12 واحد برداری، حد اکثر هم 20 واحد میتونی برداری، 20 واحد درسی حد اکثر میتونی برداری. و اگر هم خب معدل الف بوده باشی، معدل 17 به بالا بوده باشه ترم قبلش، میتونی بیشتر از 20 واحد هم برداری، 24 واحد میتونی برداری. بارون هم داره شدید میشه. خلاصه میتونی 24 واحد هم برداری و اینا. ولی خب تویی که میخوای بری سراغ کار و اینا، خب قاعدتا باید تعداد واحد کمی برداری که بتونی بهشون برسی. و خب اگر مثلا 12 واحد برداری، نمیدونم 13 واحد، 14 واحد برداری، خلاصه میتونی به درسای دانشگاهت هم برسی، شاید حتی معدلت هم بتونی خوب نگه داری اگه حالا اون درس، اون رشته‌ای که داری میخونی اونقدر پیچیده و سخت نباشه، گلابی باشه. خلاصه میتونی. پس اینم از داستان کسی که میخواد اون راهو بره. حالا اگه میخوای راه سوم رو انتخاب کنی، یعنی میخوای استاد دانشگاه بشی، یعنی شغل آکادمیک داشته باشی، یا اینکه اپلای کنی، مهاجرت کنی با استفاده از دانشگاه، باید بهت بگم که خیر، درس خوندن تو تموم نمیشه. شاید یه مقدار آسونتر بشه، شاید یه مقدار اون استرس از روت برداشته شه، ولی تو همچنان باید درس بخونی، تو باید تلاش کنی، چون که تو یه هدف آکادمیکی داری. حتی اگه هدفت مهاجرت هم باشه، حتی اگه هدفت اپلای هم باشه، هدفت استاد دانشگاه شدن نباشه، تو به هر حال باید یه چیزی از خودت نشون بدی که بتونی اپلای کنی، بتونی به یه دانشگاه خارجی ورود پیدا کنی، بگی که من یه ارزشی دارم برای ارائه کردن. اونا که نمیان به واسطه اینکه حالا تو پسر خوبی هستی، پسر بچه ایرانی هستی، بگن آخه این مثلا گناه داره، این ایرانی بدبخته بزن بیاد. نه، اینجوری نیست. تو باید یه چیزی برای ارائه دادن داشته باشی که اونا بتونن تو رو بپذیرن به عنوان دانشجوی خارجی. پس همه این موارد هست، پس تو باید همچنان زحمت بکشی اگر این هدفته. ولی اینم بدون که اون استرس کنکوره خودش خیلی واقعا آدمو پیر میکنه. اون استرس کنکوره تا حدی از دوشت برداشته میشه، ولی خب استرس‌های دیگه زیاد، استرس‌های دیگه کم نداری. برای مثال تو استرس انتخابات خواهی داشت، استرس میان ترم خواهی داشت، استرس پایان ترم خواهی داشت، استرس پروژه داری، هزار تا چیز هست توی دانشگاه که بازم استرس داشته باشی، ولی هیچ کدومشون اونقدر به تو استرس وارد نمیکنه. البته اگه آدم استرسی باشی، یا اگر آدم استرسی نباشی، حداقل فشار اونقدر به اندازه کنکور بهت وارد نمیشه. حالا اینم بدون که بعد کنکور تو اگه حالا بازم هدفت اگه آکادمیک هم باشه، هدفت اگه بازار کارم باشه، هر هدفی داشته باشی، بازم اینجوری نیست که مثل دوران کنکور تفریحاتتو کلا بذاری کنار. به هر حال یه تفریحاتی داری در طول هفته، بالاخره یکی دو روزو میتونی
یه تفریحاتی داشته باشی، یه کار جانبی که بهش علاقه‌مندی و انجام بدی، به اینا میرسی. یعنی نگران نباش اصلا. بعد کنکور قرار نیست که تو همچنان یه کنکوری، یه زندگی فشرده سخت خسته کننده داشته باشی. اونقدر هم سخت نیست، ولی خب خواستم یه پیش زمینه داشته باشی حالا نسبت به اون چیزی که قراره برات اتفاق بیفته، بدونی که دیگه اونقدر هم گل و بلبل نیست که یه سریا میگم. بعد کنکور من بهتون پیشنهاد میکنم که شما یه استراحت کوتاه هم آنچنان نیست، ولی خب نسبت به دوران کنکوری که داشتین واقعا کوتاست، یه استراحت 3 ماهه داشته باشین که وقتی وارد دانشگاه میشین بتونین باز درس بخونین، اینجوری نباشه که خسته بشین از کارتون. آره دیگه، خلاصه بچه‌ها همین بود. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشین. بارونم عجب داره شدید میشه، هوا رو داشته باشین دیگه. دانشگاه فوق‌العاده است، این دانشگاه عالیه، فضا سبزشو من طبیعتش فوق‌العاده است، نمایی که داره آدم لذت میاره. یعنی یه دور که میزنی حال و هوا عوض میشه. امیدوارم شما از این دوران سختتون بگذرین. لایک و کامنت یادتون نره. حتما چنل رو سابسکرایب کنین که قراره ویدیوهای بیشتری بذارم، قراره در مورد چیزهای مختلف دیگه هم صحبت کنم که میتونه مفید باشه. مرسی که تا انتهای ویدیو با من همراه بودین. فعلا تا ویدیوی بعد.